دازی اید مگه کالای نو بوبشین جور کن. هر کس که کالای نو بوبشه جور کنه در روز عید غدیر خداوند متعال تمام گناهایش مبخشه. این چی رنگ عید است که خدا و در توسط ائمه رنگ ثوابها برایش بیان. در عید قربان، در عید فطر اصلا سفارش نشده که مردم را غذا بدین. تنها عیدی که سفارش شده مردم را طعام بدین، غذا بدین، عید غدیر. اصلا در محرم هم سفارش نشده. این قدر که ما در محرم نان میدی، نظر میدی، بریانی میدی، اصلا یک دنه روایت ما نداریم که در محرم مردم را نان بدین. اما در غدیر خیلی عجیب روایت ها ما داریم. آقا امیرالمومنین فرمود هر کس در عید غدیر یک نفر، حتی یک نفر نان بده، گویا تمام انبیاء و شهدا و صالح صدیقین را سر سفره خو دعوت داده و نان داده. که یکی از صدیقین خود آقا امیرالمومنین است. یکی از صدیقین حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها صدیقه طاهره. شما تصور کن چقدر ثواب داشته باشه شما سفره آوار کنین مولا علی و حضرت زهرا سلام الله علیها سر سفره شما باشه. اینی قدر ثواب داره. چقدر حالا از او بعد آقا امیرالمومنین مگه هر کس که غذا بده در روز عید غدیر ما دو چیز یزور ضمانت مون. الله اکبر. در کجای ثواب ها بیان شده؟ برای کدام روزی ثواب ها میتونه بیان شده؟ فقط برای روز غدیر. امام علی ما دو چیز زور ضمانت مونم. یک ضمانت ایره مونم که از دنیا قد حالت کفر نموره، هیچ وقت کافر نموشه نسبت به ولایت ازمو، یعنی قد ولایت من علی از دنیا موره. ما این ضمانت مونم. و دویم نه چیز شده؟ ما ضمانت مونم ای آدم فقیر نموشه، فقر در من زندگیشون نمونه. الله اکبر. چقدر در آسانی ما می ثواب ها از دست خو میدیم. اینا را مولا علی علیه السلام خود چی بیان مونه. سفارش شده در عید غدیر من خانه های خو خوشحالی کنین، بچه های خور هدیه بدین. اینا هم حدیث است ما خدمت شما بیان. هدیه بدین بچه های خور، برای بچه های خو کالای نو جور کن. روز عید غدیر اسپیشل غذا جور کن در من خانه. مادر خانه در من آشپزخانه روز عید غدیر بوره بهترین غذا را پخته کنه، چشت سر سفره بیره، بچه ها حیران شونه. مادر امروز چی خبره؟ ما روز از این غذاها نموخوردیم. این غذای خوشمزه، این غذای جدید امروز برای چی است؟ مادر و پدر خوشحالی کده بگه امروز فرزندم روز خوشحالی ولایت علی ابن ابی طالب، در خوشحالی ولایت علی امروز نان را ما برای شما پخته کردم. چقدر لذت بخش میشه او روز، چقدر واقعا باعث خوشحالی میشه برای بچه های ازوخانه. و امیرنگا خیلی ثواب های دیگه هم برای غدیر بیان شده. اما سوال عزیزانی گرامی، ما شاید کم ذره وقت شما رو بگیرم، زیاد نه کم وقت. صبح که الحمدلله چھٹیه، اتوار است دیگه، ایگو کارم نیه، خلاصه اسکولام الحمدلله چھٹی است دیگه. کم ذره اگر امشب تایم گرفته شدم اشکال نداره. حالا شاوا کوتاه مگه شاوا دراز ملنگا بیکاره. امشب تمام از ما ملنگای مولا علی هستیم. خلاصه امشب تمام از ما مستی فضائل و مست ولایت آقا امیرالمومنین هستیم. امشب تمام از ما سرد ملنگی بزنیم یک چند گنته. خلاصه حالا چند گنته گفتم تو ورخطا نشونین که بگین حالا جگه تا نیست پیشاوره موری لکدنی نیه جان مور، نه یک چند منیت. خلاصه امشب در عشق مولا منجی بشنیم. خلاصه سوال، چرا اینقدر اهمیت داره غدیر؟ چرا اینقدر اهمیت داره واقعا؟ چی اتفاقی افتاده؟ عزیزان گرامی، جوانای عزیز، عید غدیر سیاسی ترین عید است که ما تشیع مناومونی. عید غدیر عید ازی نیست که یک آدم و یک هستی خوبی مثل آقا امیرالمومنین وجود داره. نه، در خوبی آقا امیرالمومنین خو کس شک نداره. برای خوب بودن آقا امیرالمومنین خو باید 13 رجب باید ما جشن بگیری، فضایل شد انشاءالله اونجا ما بیان منی. اما غدیر ما از خاطر جشن میگیری که یک آقای خوبی مانند علی مولای از ما تیار شده، سرپرستی از ما تیار شده، حاکمی از ما تیار شده، امامی از ما تیار شده. ما خوشحالی از این چیز را میگیریم در غدیر. چرا غدیر قدر مهم است؟ یک دنه آیه شریفه را همیشه در غدیر میشنویم. علما مزبری منبر بیان مونه، شعرام برایش شعر تیار مونه خیلی، اما متاسفانه توجه داده نموشه. خیلی زیاد توجه داده نموشه. بایم غدیر را با معرفت جشن بگیریم،
بایم غدیر را فهمیده جشن بگیریم. مثل محرم، یک از شعرا فرمودن همینجی، مثل محرم یک رسم جور نکنیم. مثل محرم صرف از سر احساسات و جذبات آماده برای امام حسین عزاداری مونیم، او رنگ غدیر را دیگه جور نکنیم. از سر معرفت بایم غدیر را جشن بگیریم. کدام آیه شریفه خداوند متعال فرمود الیوم یئس الذین کفروا من دینکم. بعد از واقع غدیر ای آیه نازل میشه در شان غدیر، مگه امروز کافرین از دین شما مایوس شدن. امروز است که کافرین ناامید شدن از دین شما. کدام روز؟ روز غدیر. ناامید شدن، دیگه ما در مسلمان ها غرض گرفته نمیتنیم، دیگه ما در دین شما غرض گرفته نمیتنیم. مایوس شد خدا، مگه امروز کافرها از دین شما مایوس شدن. از او بعد چی میفرماید؟ فلا تخشوهم، از کفار ترس نخرین، وخشون خدا، مگه از من خدا ترس بخرین. خب چی چیز باعث شد که کفار اینقدر مسلمان ها مقتدر شدن، اینقدر اسلام اقتدار پیدا کرد که کفار از دین از مسلمان ها مایوس شدن که دیگه اینا رو شکست دادن نمیتونن، اینا بسیار قدرتمند است. چی؟ آیا از نظام اقتصادی ترس خوردن؟ آیا نظام اقتصادی به تنهایی اقتدار میره؟ شرافت میره؟ عزت میره؟ قدرت میره نظام اقتصادی؟ نه به خدا قسم. امروز شما من دنیا تو که چقدر مملکت هایی است که بهترین اقتصاد های دنیا را داره، اما هنوز هم که هنوز است نوکر دستبسته امریکا و اسرائیل هستند. امروز اقتصاد های بسیار کلان دنیا. آیا تکنولوژی، علم و پیشرفت به تنهایی باعث اقتدار میشه؟ نه به خدا قسم. کشورها و ممالک امروز در من دنیا وجود داره که از لحاظ علم و تکنولوژی در بالاترین لیول است، اما سرشن مثل یک انسان ذلیل ولی روی بروی امریکا و اسرائیل همیشه خم است. اینا اقتدار نمیره، اینا شرافت نمیره، اینا عزت و وقار نمیره، اینا خلاف انسانیت و فطرت انسانی است. علم و تکنولوژی به تنهایی نمیره. آیا جهاد میره اقتدار؟ جهاد تنها؟ نه به خدا قسم. جهاد و جنگ به تنهایی هم اقتدار نمیره. اگر جهاد به تنهایی اقتدار می ورده، امروز شما توخین نسل پلید امیه در شکل و صورت داعش چقدر جهاد کردن، اقتدار آورد برای اسلام، برای مسلمانان؟ نه، جز خفت و خاری و ذلت هیچی برای اسلام نوردن. اینا اقتدار نیه به تنهایی. آیا 4 دانه گواهی اخلاقی، 4 دانه گواهی خوبصورت، نمیدانم حقوق بشر، آزادی، اینا اقتدار میره؟ امروز شما توخین فرانس را بگر، اچدی را بگر، تمام یورپ را بگر، از اون بعد تمام امریکا را بگر، برطانیه را بگر، مگر تمام روز دم از حقوق بشر نمیزنن؟ مگر تمام روز دم از آزادی نمیزنن؟ آیا برایشان اقتدار و شرف و عزت انسانی و کرامت انسانی آوردن؟ نه. امروز بیشرفترین انسان ها در روی زمین اینمی هست امروز که حتی مردم خودون چند در امروز اونا را مذمت کنه و لعنت کنه تمام روز اینا. این 4 دانه یک اقدار، این 4 دانه گواهی خوبصورت اقتدار نمیره برای انسان، مضبوط نمونه یک جامعه را، یک امت را. پس چی مضبوط مونه؟ چی اقتدار آورد برای اسلام؟ چی چیز باعث شد که خدا گفت امروز جامعه کفار از اسلام و از مسلمان ها ناامید شدن، مایوس شدن، دیگه شما را شکست دادن نمیتونه؟ چی چیز؟ آیا نماز باعث شد که اقتدار پیدا کرد اسلام؟ آیا روزه باعث شد؟ روزه از او پیشم بود، نماز از او پیشم بود، حج از او پیشم بود، اما به خدا قسم نماز به تنهایی برای مسلمان ها اقتدار نمیره. شما برین توخین امروز چقدر مسلمان شما رو ما نشان بدون که نماز میخوان، او تر نماز میخوانه که ما شما او تر نماز خواندو رو در خوف نمیگرد، پابند نماز. اما نوکرهای ذلیل و خفیف و خوار امریکا و اسرائیل در مسجد النبی بورن توخین، در مکه بورن توخین، در مسجد الحرام بورن توخین، به خدا قسم او تر طولانی نمازها میخوانه. توخین آیه شریفه چی مگه؟ مگه الیوم یئس الذین کفروا من دینکم. امروز کفار از دین شما ناامید شد، مایوس شد، کفار از عبادت شما ترس مخره، کفار دیگه شما شکست داده نمیتونه، شما خوف زده شده کفار.
از چیزی مسلمان ها کفار خوف زده شده. از این نمازی که امروز در مدینه و مکه خوانده میشه خوف زده شده. نه به خدا قسم کفار مگه اگر این رنگ شما قرار است نماز بخوانید بخوانید، از طرفی از ما کفارم 20 رکعت دیگه اضافی بخوانید، ما در این رنگ نماز شما ترس نمونید. از خاطر امزی حج اقتدار ملاو شد مسلمان را اسلام را به تنهایی. این رنگ حجی که امروز انجام میگیره به خدا قسم کفار که چی سگ کفار از این حجی شما ترس نمخوره. حجی که منشی یک نفر جرأت نتنه در خلاف نمرود زمان، در خلاف فرعون زمان آواز بال کنه. این رنگ حج را، این رنگ حج اسلام را اقتدار نمبخشه. این رنگ حج را از کفار هیچ وقت ترس نمخوره. این رنگ حج انجام بدین مگه تا دلشون میخوای انجام بدین. از این روزه های ما مردم ترس مخوره، از این خمس دادوی ما مردم ترس مخوره که البته خیلی هم نمیده. از این زکات دادو ترس مخوره. نه به خدا. پس چی چیز باید شد که خدا مگه امروز دین شما اینقدر مضبوط شده، شما مسلمان اینقدر مضبوط شدین که کفار از شما مایوس شده؟ چی چیز باید شد؟ عزیزان گرامی، فقط و فقط یک چیز است که او باعث اقتدار اسلام میشه، باعث اقتدار مسلمانان شده. او چیه؟ او نظام ولایت است که خداوند متعال در مسلمان ها نعمت را عطا کرده. یعنی قد امامت و ولایت علی ابن ابی طالب است که دین هم کامل شده و دشمنا و کفار هم از دین شما مایوس شده. یعنی اگر ولایت علی ابن ابی طالب نباشه مردم و کفار نه از نماز تو ترس مخوره، نه از حج تو ترس مخوره، نه از روزه تو ترس مخوره، از هیچ چیز تو ترس نمخوره اگر سایه ولایت علی ابن ابی طالب نباشه. از ولایت ترس مخوره دشمن. دین قد ولایت علی کامل شده و الا اگر ولایت علی ابن ابی طالب علیه السلام نباشه، شاعر چی خوب گفته، نماز بی ولای او عبادتی بی وضوست. نماز بی ولایت او عبادتی بی وضوست. به منکر علی بگو نماز خود را قضا کند. نمازای تو باطل عزیز من، حج تو باطل است بدون ولایت علی ابن ابی طالب. دشمن ذره برابر ترس نمخوره. و شیعیان ای عزادارها، عزاداری بدون ولایت هم ذره برابر ارزش نداره. اشکی که برای ابا عبدالله ما میریزیم بدون ولایت ذره برابر ارزش نداره. عزیزان گرامی، امروز اگر یک حسینی غدیر را فراموش کرده به سراغ محرم بره، ما خیلی افسوس ما بعض اوقات بعضی از انجمنها و هیئتها را که خیلی قابل احترام هستند برای از من چند شب پیش مؤدبانه محترمانه گزارش هم کردم از اینا، تو را خدا تا که غدیر را زنده نکردین طرف محرم نرین. تو را خدا غدیر فراموش شد که محرم و عاشورا اتفاق افتاد. غدیر را فراموش کردن که سر ولی خدا بر نیزه بلند شد. غدیر را فراموش کردن که ولی خدا را سر از تنش جدا کردن. امروز ما کار را کده رئیسی غدیر فراموش شده. به خدا قسم محرم که میشه اینمی مدرسه جای پای پیدا نمیشه در من مجالس محرم، اینقدر رش میشه. عزیز من، خود چرا در من غدیر میرنگ جمعیت وجود نداره؟ چرا غدیر را میرنگ ما منعو نکنیم؟ بیا اول غدیر را زنده کنو تا عاشورای تو معنا پیدا کنه. بیا غدیر را زنده کنو تا آزاداری کردن تو در عاشورا هم معنای حقیقی خور پیدا کنه. اگر غدیر را نفهمیدی عاشورا را هم نمفهمی. اگر غدیر را نفهمیدی نمفهمی چرا سر حسین بر نیزه بلند شد، نمفهمی. و امروز توخین دوستای عزیز، امروز دشمن تمام از ما شما خبرین، کس گفته نمیتونه که یار تو خدا خبر سیاسی گپ میزنی، تو مفاد پرستانه گپ میزنی. نه، امروز دور سوشل میڈیا، امروز یک خبر از یک کس پوچ نمونه. امروز تمام عالم خبر شده از ما شما کده زیاد امو کسایی که مسلمان هیچ نیست، شیعه هیچ نیست، امونا هم روز روشن برای حقیقت برایشان واضح و آشکار شده. امروز دنیای کفر واقعی اگر از چیزی میترسه
صرف همزو چیز میترسه که خداوند متعال بعد از غدیر آیه نازل کرد الیوم یئس الذین کفروا من دینکم. امروز کفار از دین شما ناامید شده، کفار امروز به بعد شما ترس مخوره. از چیز ترس خورده؟ عرض کردیم از ولایت ترس خورده. امروز شما نگاه کن تمام دنیای اسلام را ایله کرده، تمام مسلمان های به ظاهر مسلمان را ایله کرده، فقط برای یک ملک در حمله شده رایه. اون ملک کیه؟ ملک فرزندان علی ابن ابی طالب است. چرا برای زو حمله میشه؟ مگه قد هیچ چیز تو مشکل نداره. به خدا قسم اگر امون شخص را از من ملک شما پس کنین نه قد چنبم تو ما مشکل داره، قد هیچ چیز تو ما مشکل نداره. او کیه؟ شخص ولایت است، فرزند زهرا. تا زمانی که چوب اقتدار و عصای اقتدار ولایت را بر دست گرفته پا بر جای استاده است، تا او زمان را دشمن و کفار در و از ایران ترس مخوره. دیگه هیچ مشکل نداره. قد یک شخص مشکل داره، سید علی را پس کنو تمام ایران در حواله شما. نه ایتم بم جور کما قد از تو ترس ندارم. امروز ایتم بم میره که اوناس چی ترس مخوره؟ ولایت است عزیزان گرامی، ولایت دیگه هیچ چیز نیست. شما نگاه کی دیشا و پریشا و حمله کردن بر ایران، حمله کردن، تمام کماندرایش شهید کردن، تمام کماندرها شهید شدن. خبرار تمام شما خبر داریم، تمام شما الحمدلله سوشل میڈیا پورا تمام کماندرها دمنه صرف نیم گنجه تمام شهید کرد. تمام فرمانده های خود از دست داد. دنیا خوشحال شده بود کفار، پس ختم کردیم و کار را یک سره کردیم دیگه. شاید بعضی شیعیان ناامید شده باشه و بس زد دیگه تمام فرماندار زد ختم شد. نه عزیز من، تو چرا قدر ناامید هستی؟ هنوز فرزند زهرا استاده یک تمام قدرت خو. دیدین که دیشو چی کار کرد؟ خواهی حرامزاده های صهیونیست های یهودی را برایشان حرام کرده بود دیشو. کی؟ فرزند زهرای کار را کرده بود، فرزند علی کار را کرده بود. هر کس امروز من از جبهه موقف خور مشخص نکنه که تو در سایدی از کی هستی، تو تا قیامت را جوابگو هستی. تو روز قیامت پیش مولا علی سر تو شرم تا است اگر امروز موقف خور مشخص نکنی. اینی است عزیزان گرامی، اینی اقتدار اسلام. و زیاد وقت شمار نگرم. عجیب نکته دیگه من یمزی آیت وجود دارد. خدا چی مگه زباد وقتی مگه الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، امروز کفار از دین شما مایوس شد، از بعد چی مگه فلا تخشوهم. اوشکن از بعد از کفار ترس نخرین. از کی ترس بخورین؟ مگه خدا مگه فخشونه، فقط از من خدا ترس بخورین. چرا؟ خدای چرا؟ عجیب است. خدا مگه از این بعد هم با علی هم اگر از کفار و دشمنان ترس خوردین دیگه از بعد از کفار ترس نخورین. کفار نابود نه، از بعد قد من خدا طرف هستین، من خدا پدر شما در میام، من خدا شما را نابود کنم. این عجیب است. یعنی مگه بعد از اینکه ما شما را ولایت دادم، نعمت ولایت دادم، بازم شما از دشمن ترس بخورین. این تیم اگر از دشمن ترس بخورین دیگه از دشمن ترس نخور، من خدا شما را نابود کنم. اینیه وقتی قدر کلان نعمت را خدا موردت فراموش کردیم، عذابهای خدا پی در پی بر از نازل میشه. بعد از غدیر و بعد از جریان غدیر که فراموش کردن غدیر را، دیدیم که در مدینه حجاج ابن یوسف ثقفی دریای خون انداخته بود، سیل خون مرفت. این قدر کشتار کرد که پرسان نکن. اون مورد تاریخ ظلم حجاج ابن یوسف ثقفی را بخوانیم. تا 3 روز وری ناموس مردم مدینه برای لشکر یزید حلال شده بود. این ظلم را کردونا از خاطر چی؟ چون دست از دامان ولایت کشیدن، چون ولایت را فراموش کردن. واقعا نمیترست. لحاظا عزیزان گرامی، جوانای عزیز، دنیا خیلی زود درو به سمت ظهور مولا رو رهی است. خیلی زود درو رهی است عزیزان محترم. درو جبهه ها مشخص میشه. روایت داریم از 2 امام معصوم، از امام باقر و امام صادق علیهم السلام.
مشخص روایت های صحیح السند میفرماید در آخر الزمان لتغربلن غربله، این قدر مگه شما را غلبیل منی تا زمانی که ناخالص های شما جدا شونه خالص های شما جدا شونه. در او صفحه ها جدا مشه جوانای عزیز، در او جبهه ها جدا مشه. در او باید ما و شما مشخص کنیم که آیا در جبهه علی هستیم یا در جبهه دشمن علی، در جبهه حسین هستیم یا در جبهه یزید. باید مشخص کنیم که در جبهه امام زمان هستیم یا در جبهه دجال هستیم. امروز باید مشخص کنیم. امروز سکوت اختیار کردن به معنای شامل شدن در لشکر دجال است، هیچ چیزی دیگه نیست. باید موقف مشخص باشه. منافقانه نظر ندی، دو ٹوک نظریه کو بیان کنو. ما قد علی و آل علی استاده استم، ما قد حیدر کرار استاده استم، تا که جان بر لب درم ما بر مکتب و بر سیره علی ابن ابی طالب قدم میلم. شما مکتب شما کدام است؟ تو قد کدام مکتب میں تنی بال کنی قدم؟ تو کدام مکتب را انتخاب کردی؟ تو کدام راه و کدام مکتب و کدام منش را انتخاب کردی؟ تو پشت سر کی در قدم میخوای بزنی؟ باید مشخص کنی. ما خو قد علی ابن ابی طالب استاد استم. هر کس امیم شاو که ما اینجا جمع شده انشاءالله از بعدم در محرم هم میتر، هر کس که مگه ما قد علی ابن ابی طالب استم، میخوایم برای سیاست علی پیش برم، میخوایم عدالت علی را برش عمل کنم، میخوایم برای سیره علی عمل کنم، منافقانه نمیخوایم عمل کنم. مثل روز روشن برای موقف از ما مشخص است. اینال باین امشاو قد آقا امام زمان اعلان بیعت کنیم. یا ابن الحیدر، یا امام زمان، مود لشکر شما هسته، گوش به فرمان نائبای عام شما ما هسته. هر چی که نائب عام شما دستور بده و دستور شما هسته. یا امام زمان، ما قد شما اعلان بیعت کنی. هر کس میخواه قد امام زمان امشاو از صمیم قلب بیعت کنه، جواب از این نعره از مر بده. نعره حیدری، شما مضبوط است. قد از اعماق دل خو این نعره را باید بزنید. شرم نخرین امشاو قد امام زمان خور قد امیال قد دل خو قد امام زمان رابطه. یا امام زمان ما قد شمایم مرا بیگرد من لشکر خو نیل لشکر شیطان مرا جذب از خود خو کنه. یا امام زمان قد صمیم دل جواب بدیم. لبیک یا مهدی، لبیک یا مهدی، جزاکم الله خیر. انشاءالله که تمام از ما از پیروان واقعی آقا امیرالمومنین باشیم. یک شعر است می چند روزی شنیده بودم، خیلی خوش آمد تقدیم شما کنم. زحمت شما تمام خیلی وقت زیاد شده. علی می تواند که بر مور بخشد سعود همارا. ای کاش شعر آقای کاظمی می خواندم، سید کاظم حسینی. علی می تواند که بر مور بخشد سعود همارا. علی می تواند آقا امیرالمومنین به اذن الهی صبح و شور جا بجای مکدک. سورج دا اشاره آقا امیرالمومنین بود، ولی خدا اینی پاور را داره. امزو خاطر موگه خدا قد علی از هیچ کس ترس نخرین. وقتی علی را دارین از هیچ کس ترس نخرین. شیعیان علی در روزا شما را درو نشان میده قد یک دنه ریزه قدرت، یک دنه ملک، دادن ملک درو دفاع منه. فرزندان زهرا و فرزندان علی درو زده رایی اونا را دادن ملک رایش را درو گرفته نمیتونه. چرا؟ چون اینا دست علی بر سر از خود خمینگرنه. ید الله فوق ایدیهم. ید الله کیه؟ ید الله آقا امیرالمومنین حیدر است. ید الله فوق ایدیهم، دست خدا بر بالای همه دست های. علی میتواند کند جا بجا صبح و ظهر و مسارا. علی میتواند کند جا بجا صبح و ظهر و مسارا. علی میتواند کند حبس
در قلب مغرب اشاره. اونایی که فارسی مفهمن خوب مفهمن درو. علی میتواند کند حبس در قلب مغرب اشاره. علی میتواند باور کن جوانها، علی میتواند به موسی بدهد یا بگیرد عصا. علی میتواند به موسی دهد یا بگیرد عصا را. خدا نیست، دوسری نشونیم خدایی نکرده. خدا نیست، اما خداوند عالم به او داده این قدرت و اعتلا را. از جانب خدا ملاو شده. انشاءالله که تمام از ما به معنای واقعی از شیعیان آقا امیرالمؤمنین باشیم و به معنای واقعی از منتظران آقا و مولا صاحب العصر و الزمان علیه السلام باشیم. بر محمد و اهل بیت محمد صلوات. ماشاءالله جزاک الله. واقعا از بسیار نهایت و بهترین نکات مستفید کردی بودن. مدیر گرامی خداوند متعال انشاءالله اینا را صحت و سلامتی بده، بخش صحت و سلامتی. آقای بزرگوار به بخش صحت و سلامتی. از خودون خوب آواز بلند صلوات بخوانید. در آخری حصے برنامه مو تقسیم انعامات داریم. از طرفی اولنا انعامات از طرف دارالقرآن علی ابن ابی طالب علیه السلام در سلسله عید غدیر مسابقه مقابله کمپیتیشنی اذان اشته شده بوده برای جوانا، برای اولادای